پسر بایدن، ترامپ، هر کی که باشه در آمریکا میبینید میخوانش و باید پاسخگو باشه و جزای کارشون هم بهشون میدن. در کشورهای دیگه هم همینجور. شما در خیلی از کشورها نشون میدن، در ژاپن مثلا طرف رشوه گرفته بود، یا در کره جنوبی بود نخست وزیر رئیس جمهورش بود، نخست وزیر بود، آوردن موقع. و حتی در ایتالیا همین آقای رئیس جمهور سابق ایتالیا اگر یادتون باشه، من آقای پتروسکونی همین آقای پتروسکونی بعد مثلا اینو فرستادن محکومش کردن بره در جای اجتماعی، مثلا سطح آشغال دیدم خیابونا رو جارو میکنه. یه فیلمی من ازش دیدم خیلی جالبه. خب ببین نشون میده که خب نظام‌های قضایی اونها چقدر مستقلن و چقدر جالب کار میکنن. و یک رئیس جمهوری که سالها یه باشگاه فکر کنم منچستر بود یا یکی از این باشگاه هم صاحب همون آیت فومنی الان همه چیزای دنیا رو میگه. یه لحظه به من یه نکته اجازه بده. ببین من باید نه منظور میخوام بهت بگم سیستم‌های قضایی، تفاوت سیستم قضایی متوجه شدم. آره سیستم‌های قضایی دنیا رو دارم. ولی میخوام یه چیزی رو بهت بگم. ببین آیت فومنی شما خانم یه رشوه مثلا دخترش اومده فلان کارو کرده، خانومه رو خشتکش به سرش کشیدن، مگه ندیدین نخست وزیر رو عزلش کردن، دادگاهیش کردن، زندان رفت. یا همین چیز کجا بود خدای یادم میره، حالا ولش کن اینا رو. منظور در کل میخوام که آخه من بدبختی اسمای اینا رو اشتباه میگم، شما به من میخندید یه وقتی، من چون اسمای اینا رو قشنگ نمیتونم بگم، حالا دیگه ببخشید و اینا. اونم فکر کنم پتروسکونی بود، من پتروسکونی بود نمیدونم اونو، حالا اونو حتما دوستان اسمشو کامل بگم. اسمش برلوسکونی، من چه میدونم بابا، ولم کنید، من بلد نیستم.